یک چوب بازآفرینی واقعیت در اون دوره تاریخی هستش. شاید در این روزها بد نباشد پیشنهاد خواندن این کتاب و مرور دوباره دردهایی که از یک قرن قبل به این طرف بر گرده این سرزمین نشسته. دشت‌های سوزان دست مخاطب رو میگیره و اون رو نه در قاب تاریخ بلکه در لعاب رمان و اثر ادبی به خوزستان دوران مظفرالدین شاه قاجار میبره. بطران فقط یک دلیل اجیر انگلیسی ها نمی شود. آن زمان که انگلیسی ها افتاده اند به جان خاک این منطقه و وجب به وجبش را دارند برای نفت بو می کشند. برای اینکه انگلیسی ها توی خمیرمایه لیره هاشان تخم نفاق بین مسلمین گذاشتند. دشت های سوزان داستان به قدرت رسیدن شیخ خزعل در خوزستان که قدرت برتر منطقه بود و تصور میکرد که اگر منافع انگلیس رو در خوزستان حفظ بکنه میتونه قدرت خودش رو هم حفظ بکنه، اما انگلستان سر شیخ خزعل هم کلاه گذاشت و نشون داد که برای سیاست های خودش حاضر متحدین خودش رو هم قربانی بکنه. دشت‌های سوزان شاید فقط راوی بخشی از داغ‌هایی باشد که از درفش استعمار انگلیس به جان مردم این دیار افتاده. در واقع بیشترین ضرباتی که ما در طول تاریخ خوردیم از آمریکا و انگلیس بوده در داخل کشورمون. ماجراهای رمان جوری پیش می‌رود که بدون ایجاد دلزدگی و یا خارج شدن از روند اصلی داستان با انبوهی از اطلاعات و روایات تاریخی روبرو می‌شویم. ویلسون مکسی کرد و گفت اهمیت دوستی با شما برای من به اندازه اهمیت کشف نفت در ایران است. سید محمد با لبخند گفت همین که شما دشمنی ما را برنگیزید خودش بهترین دوستی است. دشت‌های سوزان با بیان نفاقی که انگلیس در ایران به دنبال آن بود واقعیت‌های عبرت‌آموزی پیش ما می‌گذارد. چه در زمینه مقاومت و استقامت مردم ایران در مقابل این نفوذ، اون لازمه که هر نسلی نو به نو با زبان جدید و با نگاه جدید هنری و ادبی با این پیشینه تاریخی آشنا بشه. رمان دارای ریتم و سرعت خوبی است، چندان هم درگیر قید و بندهای فرآیندهای ذهنی میان شخصیت‌ها نیست و قصه خود را پیش می‌برد. سید گفت به ایشان بفرمایید نیازی نیست زحمت بکشد، همین تعداد از شما که فارسی بلدان برای همه ایران بلکه برای همه بلاد اسلام کفایت می‌کنند. سال 83 شروع نگارش و سال 90 انتشار آن را به سرانجام رسانده. جالبه که ترجمه کردن فرستادیم برای چند تا از ناشرای در واقع شناخته شده توی انگلیس، هیچ کدومشون حاضر نشدن چاپ کنن و گفتن این کتاب توی اینجا قابل چاپ نیست. انگلیس واقعا احساس کرد که کتابی نوشته شده که سیاست‌های اون رو در ایران زیر سوال برده. و تاریخ فقط برای خواندن نیست که عبرت است و بیم دهنده نصیحتگر. تمام.